در دنیای امروز جنگنده‌های هوایی نقش بسیار مهمی در تعیین سرنوشت جنگ‌های مدرن ایفا می‌کنند. هر کشوری که بتواند هواپیماهای جنگی پیشرفته‌تر و مجهزتری داشته باشد، در میدان نبرد از برتری محسوسی برخوردار خواهد بود. در این میان جنگنده‌های روسی سوخو و جنگنده بومی ایرانی کوثر از جمله پرنده‌های نظامی هستند که در سالهای اخیر توجه زیادی به خود جلب کردند. این دو هواپیما از نظر طراحی، قابلیت‌های عملیاتی و قدرت آتش تفاوت‌های اساسی دارند که بررسی آنها می‌تواند دیدگاه روشن‌تری نسبت به قابلیت‌هایشان ارائه دهد. جنگنده‌های سوخو توسط شرکت سوخو در روسیه طراحی و تولید شده اند. این شرکت از دوران اتحاد جماهیر شوروی تا کنون مدل‌های متعددی از هواپیماهای جنگنده را توسعه داده که از جمله مهمترین آنها میتوان به سوخو 27، سوخو 30، سوخو 35 و سوخو 57 اشاره کرد. این جنگنده ها در نیروی هوایی روسیه و بسیاری از کشورهای دیگر مورد استفاده قرار گرفتند و به دلیل قدرت بالای رزمی و فناوری های پیشرفته همواره مورد توجه کارشناسان نظامی بودند. در مقابل کوثر یک جنگنده ایرانی است که در سال 1397 توسط صنایع دفاعی ایران رونمایی شد. این هواپیما بر پایه پلتفرم جنگنده آمریکایی F5 توسعه یافته است. نیروی هوایی ایران پیش از انقلاب اسلامی تعداد زیادی جنگنده F5 از ایالات متحده دریافت کرده بود و پس از تحریم‌های نظامی این هواپیما را به مرور ارتقا داد. پروژه کوثر نیز در همین راستا شکل گرفت تا ایران بتواند جنگنده بومی با استفاده از فناوری‌های داخلی تولید کند. سوخو طراحی بسیار پیشرفته و آیرودینامیکی دارد. برای مثال جنگنده سوخو 35 دارای بدنه‌ای با فناوری‌های کاهش سطح مقطع راداری و استفاده از مواد کامپوزیتی است که به آن امکان مانورپذیری بالا و مقاومت بیشتر در برابر شناسایی راداری را می‌دهد. در مقابل کوثر از نظر طراحی بدنه شباهت زیادی به F5 دارد و تغییرات اساسی در ساخت آن دیده نمی شود. این جنگنده همچنان از همان فرم کلی بهره می برد، اما با بهبودهای داخلی کارایی آن افزایش یافته است. سوخو 35 از دو موتور توربوفن AL41F1S استفاده می کند که توان تولید رانش بالایی دارند. این موتورها به سوخو قابلیت حرکت در سرعت‌های موافق صوت و انجام مانورهای پیچیده را می‌دهند. همچنین سوخو 30 نیز از دو موتور توربوفن AL31FP بهره می‌برد که امکان کنترل رانش برداری را فراهم کرده و توانایی‌های حرکت این جنگنده را بهبود داده است. در مقابل کوثر از دو موتور J85 GE21 بهره می‌برد که در واقع نسخه بهبود شده از موتورهای قدیمی آمریکایی هستند. این موتورها برای جنگنده‌های سبک طراحی شده اند و قدرت کمتری نسبت به موتورهای سوخو دارند. این موضوع باعث می شود که کوثر در نبردهای هوایی محدودیت‌هایی داشته باشد و نتواند در برابر جنگنده‌های مدرن عملکرد قابل قبولی ارائه دهد. یکی از برتری‌های اصلی سوخو نسبت به کوثر برخورداری از رادارهای پیشرفته و سامانه‌های جنگ الکترونیک مدرن است. برای مثال سوخو 35 از رادار آرایه فازی فعال بهره می‌برد که قابلیت شناسایی و رهگیری چندین هدف به صورت همزمان را دارد. همچنین این جنگنده به سیستم‌های جنگ الکترونیک مجهز است که می‌تواند در برابر حملات سایبری و پارازیت‌های دشمن مقاومت کند. ایرانی کوثر هستیم. دنیا ببینه.
همچنین کوثر نیز ارتقاهای قابل توجهی در بخش اویونیک داشته است. این جنگنده دارای نمایشگرهای دیجیتالی جدید، سیستم کنترل پرواز بهبود یافته و برخی سنسورهای پیشرفته است. با این حال هنوز هم از نظر فناوری به پای جنگنده‌های مدرن روسی نمی‌رسد و رادارهای آن توانایی محدودی در برابر تهدیدات پیشرفته دارند. سوخو یک جنگنده چند منظوره است که میتواند انواع موشک‌های هوا به هوا، موشک‌های ضد کشتی، بمب‌های هدایت شونده و تسلیحات هوشمند را حمل کند. برای مثال سوخو 35 قادر است موشک‌های آر-77 و آر-73 را برای نبردهای هوایی و موشک‌های خاص 31 و خاص 35 را برای حملات زمینی و دریایی به کار ببرد. ولی کوثر بیشتر به عنوان یک جنگنده پشتیبانی نزدیک و آموزشی طراحی شده است. این هواپیما توانایی حمل موشک‌های کوتاه‌برد و بمب‌های هدایت شونده را دارد، اما از نظر قدرت آتش در سطح پایین‌تری نسبت به سوخو قرار می‌گیرد. همچنین برد عملیاتی کوثر محدودتر از سوخو است و نمیتواند مأموریت‌های طولانی مدت را به راحتی انجام دهد. سوخو 35 یکی از چابکترین جنگنده‌های جهان محسوب می شود. این هواپیما به لطف سیستم رانش برداری سه‌بعدی می تواند مانورهای انجام دهد که برای بسیاری از جنگنده‌های دیگر غیر ممکن است. این قابلیت در نبردهای هوایی نزدیک داگفایت یک مزیت بزرگ به حساب می آید. کوثر با وجود اینکه طراحی کلاسیک F5 را حفظ کرده است، فاقد چنین توانایی‌هایی است. این جنگنده نمی‌تواند مانورهای بسیار پیچیده انجام دهد و بیشتر برای مأموریت‌های آموزشی و پشتیبانی هوایی مناسب است. در نتیجه در نبردهای هوایی پیشرفته احتمال پیروزی آن در برابر جنگنده‌های نسل 4 و 5 بسیار پایین است. از نظر هزینه کوثر یک گزینه ارزانتر نسبت به جنگنده‌های مدرن مانند سوخو 35 است. تولید بومی این هواپیماها به ایران امکان می‌دهد که بدون وابستگی به واردات خارجی نیازهای نیروی هوایی خود را تأمین کنند. در مقابل سوخو هزینه‌های بالاتری برای تولید و نگهداری دارد، اما در عوض کارایی و قدرت رزمی آن به مراتب بیشتر است. در نظر گرفتن تمامی جوانب، سوخو 35 و دیگر مدل‌های این سری بدون شک جنگنده‌های پیشرفته‌تر، سریعتر و مرگبارتر از کوثر هستند. این هواپیماها می توانند در نبردهای هوایی، مأموریت‌های تهاجمی و دفاعی عملکرد بسیار بهتری داشته باشند. با این حال کوثر به عنوان یک پروژه بومی اهمیت زیادی برای ایران دارد و نشان دهنده توانایی کشور در طراحی و تولید جنگنده‌های مستقل است. در نهایت اگر مقایسه را از نظر جنبه فنی و رزمی در نظر بگیریم، سوخو در سطحی کاملا بالاتر از کوثر قرار دارد. اما اگر از دیدگاه خودکفایی و استراتژی ملی نگاه کنیم، کوثر یک گام مهم برای ایران در مسیر توسعه صنایع هوافضایی محسوب می شود. اگر به هر نوع دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.